السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آیا یک نفر مثلا یک نفر در یکم چیز میتد، یکم اکرامی میکند، از جمله پول باشد، چیز باشد، یکم خوراکه باشد، آیا قبول کردن اون جایز است یا نه؟ در اینجا پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله چندین شرطا گذاشته است خودشان. میگه اگر به شرط طمع نکرده باشی. طمع کردن چند نوع میشود. یک انسانت مثلا که آگاهی میکنی، صراحتا نمیگوی، یک علامت گذاریش میکنی، به معنی که یکم کلمه های مجاز میگوی، مثلا که تا اینکه صراحتا نمیگوشه که طمع نداره، اونو در طمع میدارد. در روایت چیزی که حدیث صحیح هست، حضرت عبدالله ابن عمر میگه که از عمر رضی الله عنه میگه، گفت میگه بود رسول خدا صلی الله علیه و آله که میداد مرا یکم دادن یکم چیزی که میدادن، میگه پس من میگفتم که اعطیه من هو افقر الیه منی. میگه که میگفتیم که بیده به سوی نفری که اون کمبغل تر باشد از مده کرده. آخی صحابه کرام خودشون کمبغل بودن، به چیز بودن، روزهایش میشید گرسنه میگشتن، اما قناعت که داشتن اونقدر بگیم طمع که نداشتن و نبی صلی الله علیه و آله تربیهشون کرده بود. دیگه حدیث ها بسیار است در این موضوع. به همون خاطر میخواستن که دیگه نفرده بودید همون صدقه از خیر کردنی باشد مثلا. پس پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله گفتن که خودهو بگین، ایره بگیر، مثلا که دوده سمت بگیر. مثلا گفت که وقتی که تو یکم مال میاد، گفت چیزی بو که باشد بگیشه. اگر تو در حالتی که غیر مشرفین ولا سائلین، در حالتی که تو طمع نکردیسته باشی، پرسنده چیز نباشی، وقتی که دادن تا بگیر. گفت اینجا فهمیده میشه که اگر که انسان طمع نکرده باشد و نپرسیده باشد، گرفتنش حلال است. فخذه، گفت اونا بگی، گفت فتموله، اونا بگی چیکن مالک شو، مالدار شو، صاحب شو. فإن شئت كله، گفت بخوای بخورش، و ان شئت تصدق به، بخوای صدقه کن با اون. گفت یعنی که پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله تربیهشون در باره پرسیدن، طلبیدن ما گپ زدیم که جایز نیست است، حلال نیست است، حرام است. اما وقتی که یک انسان همچون از روی خواهش خودش میدهد، اکرامی میکند، از مال باشد، مثلا اینکه چی پول و پوشاک است، چی خوراک است، فرقی ندارد، گرفتنش جایز است. اما اگر به طریق طمع باشد، یا اینکه از طریق بگیم که یکم علامت هایی که به طمع نزدیک باشد، این چیزها جایز نیستند. از جه فهمیده شد که به غیر پرسیدن، به غیر طلبیدن، به غیر طمع کردن، اون چیزی که دادن گرفتنش حلال هست و جایز هست. چگونه که بعضی انسان ها اکرامی میکنن، یک بعضی انسان به یک کس دستگیری میکنن، این کار خیر هست. و پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله میگه که هر کسی که مشکل یک بنده مسلمان رو میبرد از مشکل های دنیاشه، الله پاک مشکل های او را روز قیامت ان شاء الله آسان میکند و مشکل او را برآورده میگرداند. والله اعلی و اعلم.